به پیغمبر اون چیزی که مردم فکر می‌کنن من ندارم. من حاجی تا اینجا زیرم. هیچ وقت حسرت زندگی کسی رو نخورد. چرا یارو تو آمریکاست؟ چرا یارو پولداره؟ صبح میخوام برم سر کار، مثلا میبینم مادر با یه بچه، آقا ما پیاده میشیم میخوام عکس بگیریم، میخواد بگیره، مادر گریه، آقا من شوهرم اینجوری شده، آقا اسلام من از چه میدونم سان فرانسیسکو اومدم یه کاری برای من بکن. میگم مادر من چی کار میتونم برات بکنم؟ 100-500 دلار به پول بدم؟ من حاجی تا اینجا زیرم، تا همینجا، تا اینجا. آقا والله به پیر به پیغمبر من دلیلی که الان لباس زیاد نمیخرم من دیگه داشت ندارم. خدا شاده لب به لب دارم میرم. از حاجی سوال بکنه. ایران هر کی که داره پول داره. چرا؟ چون اون ماشین کش پول گذاشته رو میز خریده. نه اینجا یارو میره از دهم قسط میخره ماهی 300-400 دلار که. من هیچ نقدینگی ندارم. بنز سبز من قسطی 1 درامشو ندادم. رویز من قسطی 1 ذرهشو دادم. خونه من اجاره‌ایه. من 1/3 مثلا چه میدونم شوهرمه طورم ندارم حاجی. که همه چی رو قسطی میدن، واسه همین گول میخوری، دوچار این میشی که موفقیت کاذب. اینجا بیشتر مسابقه بدهکاریه. هر کی بیشتر بدهکاره ظاهرش موفق تره، اما خودش از خودش شب به شب راضی نیست. گرفتی چی شد؟